میگیم که ایکسمون میشه منفی 1 در منفی مثبت منفی 1 به توان 2 منهای 4 تا 1 در 1 روی 2 در منفی 1 2 در مثبت 1. حالا ایکسمون میشه 1 مثبت منفی 1 منهای 4 روی 2. پس میشه 1 مثبت منفی 3 روی 2. خب پس ایکسمون میشه مثبت 1 مثبت منفی میشه 3 در منفی 1 روی 2. این هم میتونیم بنویسیم که مثلا آی هستش. پس میشه 1 مثبت منفی 3 آی روی 2. پس داریم که ایکس 4مون پس میشه 1 به اضافه 3 رادیکال روی 2 میشه ایکس 3مون و ایکس 1 منهای میشه ایکس 4. پس ما داریم که ایکس 3 ایکس 4 ایکس 2 و ایکس 1. حالا میایم چک میکنیم ببینیم که اگر که ایکسمون در صورت اصلی معادله ایکس به اضافه منفی رادیکال 3 آی